बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुश आमद मौसूल अजीज़। सुबह खैर। डॉक्टर सईद अनवर सईदी هستم، استاد ترمینولوژی سمستر سیوم تعداد کردیت یک روش تدریس لایه 200 منابع درس چپتر تاریخ 15/2/1399 مضمون ترمینولوژی جلسه که امروز ما شما قرار داریم ششم است. عنوان درس که است combining forms, prefixes and suffixes and consolidation and self checkup. combining forms اتصالی اشکال است، prefixes پیشوندها and suffixes و پسوندها and consolidation self check و ادغام کردن و خود چک کردن است. فهرست مطالب کی است؟ یونت 4 یونت 4 prefixes یعنی پیشوندها، یونت آوتلاین طرح کلی یونت کی است که ما شما در یونت انشالله میخوانیم. combining forms, prefixes and suffixes اتصالی اشکال پیشوندها و پسوندها است. consolidation and self check ادغام کردن و خود چک کردن. unit objectives اهداف یونت کی است؟ to learn basic prefixes used in the medical language یاد گرفتن بنیادی پیشوندها و کار کردن آنها در زبان طبی. analyze medical terms which combining prefixes and other elements analyze medical terms تجزیه کردن اصطلاحات طبی و یک جای و which combining که یک جای میشه and other words element همراه دیگر لغات یا عناصر. study the combining form in their meaning مطالعه کردن اتصالی اشکال همراه معنی. combining form یا اتصالی اشکال کی است؟ ما شما که داریم امینیو مطلب امینیون یعنی مشیمه یا پرده جنین که است پلاسنتا و پلاسنتا میاد میشه. بولو تو ترو پرتاب کردن. سیبو میل یا غذا. سیسو تو کت یعنی کت کردن. دکتو تو لید نه معنی هدایت کردن. پیورکو مطلب برانچینگ نه مطلب یا برانچینگ به معنی منشیب یا شاخ است. گلوسو تنگ یا زبان. گلایکو شوگر شکر. نوزو نالج یا علم. سپسو انفکشن یعنی عفونت. مارپو مثلا مارپولوژی. شیپ مارپو مطلب شیپ یا شکل. موترو دید یا مرگ. نیتی برت یا تولد. نکتو تو کنکت یا وصل کردن. نورمو رول یا قاعده. اکسو اکسیژن گاز اکسیژن کی است؟ نیو عموما پیش از اینکه پی میآید پیچی میشه سایلنت میشه. بریتینگ تنفس. پولیو گریماتر آف د براین دماغ که است دو بخش داره، یک گریماتر است یک وایت ماتر است. وقتی که پولیو سبب متاثر شدن دماغ میشه یا متاثر میکنه دماغ، گریماتر زیر تاثیر میشه. گریماتر آف د برین گریماتر دماغ. سیکتیو تو کت نه مانا یعنی کت کردن. سومنو سلیپ یعنی خواب یا خواب شدن. کنتینیو به ادامه. سونو ساوند یا صدا. تیو تو پلیس به جای کردن. تیلیو مطلب نپل یعنی نوکی سیدیا یا نوکی غده. تایرو نه مطلب تایراید یا غده تایراید که است. توپو پلیس یا جای. تاکسو نه مطلب پویزن زهر. وین یا ورید. بلاست ایمچور نه مطلب خام. مثلا ایمچور سل حجرات خام. با خود ایمچور که است به معنی چی است؟ خام است. کراین نه مطلب سیکریت نه مطلب ترشح کردن. افرازات یا ترشح کردن یک معنی بسیار خوب است.
بخاطر کرایم. سایسز پرگننسی یعنی حمل. تروپی دیولپمنت یا رشد. درومی به معنی تو رن رویدن. تو رن مطلب دویدن. پیوژن مطلب تو پیور پر کردن. گریت تو گو رفتن. لایسیس تو بریک داون. لایسیس مطلب بریک داون ٹوٹا کردن، پارچه کردن یا تجزیه کردن. میتر تو میجر اندازه کردن. اوریا مثلا دایریا، اوتوریا. ORRHA که هر جای می معنی چی است؟ فلو است. اوریا به معنی فلو. پارتیم یعنی بلد. برت مطلب تولد. پلازیا فارمیشن یعنی تشکیل. پایزیس به معنی پایزیس کی است؟ to grow یعنی رشد. stasis به معنی development یا stasis به معنی to stop استاد کردن. stasis به معنی استاد کردن است. پریفکسز پیشوانها که از عموما اینمی پیشوانها که میآید پیش از یک کلمه، یک ریشه، یک روت، یک کلمه اصلی. A یا N به معنی without یعنی بغیر. AB به معنی away from مثلا abduction. away from دور از. AD toward مطلب به طرف یعنی adduction یعنی نزدیک. AD adduction یعنی نزدیک. انا up بالا. انتی before یعنی پیش. یک انتی کی است که آخر به ای اختتام پذیر میشه به معنی before یا پیش از. ای انتی کی است اختتام پذیر به آی میشه against مطلب خلاف. مثلا انتیبیوتیک ضد میکروب. آتو سلف یعنی خود. بای تو یعنی دو یعنی بایسکت. بای مطلب دو. بریڈی مطلب آہستہ. مثلا بریڈی کارڈیا سلو آہستہ. کیٹا بمعنی ڈاؤن یعنی زیر یا پوائنٹ کم. کون with همراه. کانترا بمعنی اگینست یعنی مخالف. دیا کمپلیٹ. دایس بید یعنی بد. ایک یا اکتو اردویش چی معنی داره؟ outside یعنی بیرون. این یا اندو اردویش به معنی inside یعنی داخل. ای پی above یا بالا. ایو معنی good یعنی خوب. اکس away from. اکس به معنی away from یعنی دور از. هیمی به معنی نیمایی یعنی هیمیسپیر. نیمایی چی؟ سپیر نه مطلب سرکل. هایپر اکسیسیو یعنی زیاد. مثلا هایپر گلیسیمیا وقتی که شوگر یا کندی خون زیاد میشه هایپر استعمال میشه. هایپر نه مطلب اکسیسیو زیاد. هایپو وقتی که کم میشه هایپوگلیسیمیا یعنی مثال که از هایپوگلیسیمیا یعنی کم. اندر اور لس زیر یا کم. ان نات ان بعض اوقات با ان معنا میده یعنی داخل. انپرا بلو. انتر نه مطلب between در مابین. ودن مطلب انترا نه مطلب ودن در داخل. ماکرو لارج یعنی بزرگ. مال نه مطلب سوی یا بد. مثلا مال نیوتریشن. امرای نیوتریشن مال یک جای میشه که به معنی چی میه؟ بد یعنی خراب. میزو به معنی میدل یعنی مابین. کنتینیو به ادامه. میتا به معنی between یا
درمیان. مایکرو سمال یا کوچک. پن آل مکمل. پارا نیر نزدیک. پر ترو به ذریعه. پیری سراوندینگ احاطه کردن. احاطه کردن. پولی منی زیاد. پوست. پوست مطلب الٹر. پوست مطلب الٹر تغییر دادن. پری بیفور پیش. پرو هم بمانه بیفور یا پیش میه. سیدو ای جمع پیش از اس که از پی از سایلنت از سیدو. سیدو مطلب پالز غلط یا کاذب. پالز مطلب کاذب یعنی سیدوپوریا. وقتی که باکتریا یک پای کاذب جور میکنه سیدوپوریا به نام سیدوپوریا یاد میشه. رکتو. رکتو مطلب بیک یا پشت. سیمی هاپ نصف یا نیمایی. سب اندر یا زیر. سپرا اباو. سم یا سن. سم یا سن اردویش به معنی together یعنی یک جای یاد میشه. اکراس. اکراس به معنی درمیان. الترا. الترا به معنی بیاند. بیاند یعنی خارج است. کنسولویشن این سلف چک. کنسولویشن ادغام کردن و خود چک کردن. مطلب چند تا لغات ما شما میگیریم از او مکمل یک لغات در یک جمله مکمل ادغام میکنیم مرا. یعنی معنی از او ادغام میکنیم مکمل میگیریم. یعنی کنڈیشن آف نو سکن کی نمی لغات همه اینمی معنی همگی لغات هاست که بعد زی بخیر ما شما دا ورد انالایز یا کی ورد یا لغات های کلیکی هست یا اوجا ما شما میخوانیم. کنڈیشن آف نو سکن یک حالت است که دو حالت یک حالت کنجنیتال است. کنجنیتال مطلب ولادی است که دی حالت چیز نیست. سکن یعنی جلد نیست. pertaining to the opposite side مربوط به طرف مخالف. bad nourishment سوی تغذیه. bad مطلب بد. nourishment مطلب رشد. ناقص رشد یعنی سوی تغذیه. pretending to hop of the tongue مربوط به نصف زبان میشه. condition of many fingers یک حالت است که دو حالت انگشت چی میشه زیاد میشه از حد. condition of small heart یک حالت است که دو حالت قلب چی میشه کوچک میشه. bad formation سوی شکل. formation مطلب شکل. فورمیشن در اصل جور کردن است. کوئی جب بیڈ فورمیشن کی است سوی شکل معنی است سوی شکل. اینسترومنت تو ویو سمال تینگ یک آله است که ما شما میتونیم که ذریعه از او چی کنیم یک چیز ببینیم. سمال چیز یعنی کوچکترین چیزا میتونیم که ببینیم. مثلا میکروسکوپ ذره‌بین کی است. کنڈیشن آف سمال فینگر هم یک حالت است که در حالت انگشت چی میشه خرد میشه یعنی کوچک میشه. کمپلیت اتروپی. کمپلیت اتروپی مکمل. کمپلیت نه مطلب مکمل. اتروپی یعنی ناقص. ناقصی رشد مکمل. analyze the word تجزیه کردن لغت که است. اول لغت که است پانسایتوپینیا. پانسایتوپینیا it is a medical condition یک حالت طبی است که در این حالت reduced red blood cell مقدار حجرات سرخ که است او چی میشه کم میشه. پانسایتوپینیا یعنی مطلب یک حالت طبی است که در این حالت حجرات سرخ کم میشه. پولی ارترایتیس. پولی به معنی زیاد پیشوند است. ارترایتیس. ارترایتیس یعنی پولی ارترایتیس التهاب مفاصل ها یعنی مطلب زیاد مفاصل. وقتی که زیاد مفاصل به امپلیمیشن التهاب مصاب میشه پولی ارترایتیس یعنی التهاب مفاصل. انکپیسیتی ناتوانایی. انکپیسیتی ناتوانایی. پوست انسیپالایتیک. پوست مطلب بعد. انسیپالایتیک که است التهاب دماغ است که زیادتر مریضا بعد از پوست انسیپالایتیس یک مریضی است که
پارکینسونیزم یاد میشه، به او چی میشه؟ مساوی میشه. پوست انسیفالایتیک یک چی هست؟ یک التهاب دماغ است، یک التهاب دماغی است. سیدو انیمیا پیجم سایلنت است. سیدو انیمیا مطلب کاذب کمخونی. اندوکراین دو نوع ما شما غدوات داریم که یک اندوکراین است و یک اگزوکراین. اگزوکراین مطلب ترشح یا افرازات بیرون که میگونه، اندوکراین داخل. سب لینگوال، سب مطلب زیر، سب گلاسیل. سب گلاسیل مطلب سب مطلب زیر، گلاسیل به معنی زبان یعنی زیری زبان. سوپرارینیال، سوپرا بالا، بالای گرده. سوپراسونیک یعنی صدای بلند، صدای بلند. بعد از این اخیری لغت که هست ساینوستوسیس. ساینوستوسیس به معنی چی هست؟ یک جای شدنی استخوان. ساینوستوسیس یک جای شدنی استخوان. اینجا کیوردز یا لغات های کلیدی که از ما شما که داریم، اول که ما بگفتم که کنسولیشن سلف چک چند تا لغات ها ادغام شده بوده که دینامی کیوردز زیادتر که هست ده کیوردز شامل است یا ما شما داریم. ادرمیا که هست یک حالت کنجنیتال یا ولادی است که در این حالت چی است؟ جل نیست. ادرمیا مطلب absence of جل، absence of skin. contralateral مطلب طرف مقابل. contralateral طرف مقابل. dystrophy مطلب تروپی در اصل نه مطلب هایپرتروپی. تروپی مطلب کم کردن، هایپرتروپی مطلب زیاد کردن، هایپرتروپی مطلب کم کردن. اینجا که از دایستروپی یعنی رشد ناقص. هیمیگلوسیل، هیمی به معنی نیمایی و گلوسیل به معنی زبان. هیمیگلوسیل یعنی مطلب نسبی زبان. پولی دکتایل، پولی به معنی زیاد و دکتایل به معنی انگشت. یعنی پولی دکتایل یک دیس آردر یا گډوډي یا حالت ولادی است که پولی دکتایل یا انگشت از حد چی میشه؟ زیاد میشه. چند تا انگشتی. مایکروکاردیا مایکرو مطلب کوچک و کاردیا به معنی قلب. مایکروکاردیا مطلب یعنی کوچک شدن چی؟ قلب. مالفورمیشن سوی شکل. مالفورمیشن، مال مطلب بد یا پالس یا کاذب یا سوی بد سیمه یعنی خراب. مالفورمیشن یعنی سوی شکل. مایکروسکوپیک یا ذره‌بینی. مایکروسکوپیک ذره‌بینی. مایکرودکتایل، مایکرو به معنی کوچک، مایکرو به معنی کوچک و دکتایل به معنی انگشت. مایکرودکتایل مطلب هم یک حالت ولادی است که در این حالت کلکا یا انگشت چی میشه؟ کوچک میشه. بعد از او پانوتروپی هم به معنی چی است؟ رشد ناقص یا ناقصی رشد که رشد صحیح چیز نمیگیره، صورت نمیگیره در یه حالت. کنتینیوز به ادامه که هست insufficiency مطلب کمبود. insufficiency of all cell کمبودی مکمل چی؟ حجرات. inflammation of many joints به معنی مفاصل. inflammation التهاب چی است؟ التهاب زیادتر مفاصل است. inflammation of many joints التهاب مفاصل. no capacity مطلب توانایی. no capacity مطلب ناتوانایی. pertaining to after the inflammation of brain مربوط میشه بعد چی؟ التهاب به دماغ یعنی post encephalitic بود.
اونمو مانعی از پوست انسیفالیتیک مانعی جاست pertaining to after the inflammation مربوط بعد از التهاب چی؟ دماغ. پالز انیمیا مطلب یعنی کمخونی کاذب. secreting inside secreting مطلب ترشح یا افراز شدن داخل. secreting inside ترشح شدن داخل. pretending to under the tongue pretending مربوط به زیر زبان under the tongue زیر زبان. pretending to about the kidney مربوط به بالای گرده یعنی سپرا رینل کی بود معنی از او است. pretending to high sound مربوط به صدای بلند. condition of bones together یک condition یک حالت است که در این حالت استخوان چی میشه یک جای میشه یا این حالت به نام fusion of bonesism چی میشه یاد میشه. این بود مسئله عزیز جلسه ششم شما که امروز داشته تا جلسات آینده. خدا نگهبان.